بسیار خوشبخت هستم که امروز قرار هست در مورد یکی از مهمترین و فاخرترین قطعات موسیقی در جهان اجازه بدید نه بگم در موسیقی کلاسیک بلکه در جهان صحبت بکنیم و اونم چیزی نیست جز سمفونی پنجم بتهوون که انشالله با همدیگه قسمت آغازین مومان اولش رو که دیگه شاید یکی از معروفترین قطعات موسیقی است با هم مرور میکنیم. پای ساز و همین موتیفی که شنیدید ددددن یکی از معروفترین چهار نوتیست که شاید واقعا در جهان وجود داشته باشه. اینو با همدیگه مروری خواهیم کرد. انشالله اینجور قطعات راه حل یاد گرفتن هارمونیست، راه حل یادگیری آهنگسازی است. شما این مطالب را اگه بخوایم به شکل تئوریک درس بدیم به در نهایت به درد نمیخوره. یعنی شما هارمونی رو به شکل خشک بخوای تدریس کنید و وقتی که در عمل شما میبینید که یک چنین قطعاتی چطوری از هارمونی استفاده میکنن برای اینکه یک چنین عظمتی رو در موسیقی خلق بکنند، در اون صورت خب شما میتونید بعد 10 تا 20 تا 30 تا از اینا دیگه کم کم خود شما هم میایید تو خط. من خیلی تحلیل هارمونی، تحلیل ساختار اینها انجام دادم تا الان و انشالله قصد دارم مثلا هارمونی رو به همین شکل آموزش بدم. ولی خب به هر حال گهگاه شما به پایه‌های تئوریک هم نیاز دارید. برای مثال آکورد ایتالیایی رو انشالله امروز با هم دیگه به بهانه همین سمفونی آکورد ششم افسوده از نوع ایتالیایی رو با هم بحث خواهیم کرد. من یک ویدیو مثلا 20 دقیقه‌ای در مورد انواع آکوردهای ششم افسوده حالا ایتالیایی، آلمانی، فرانسوی و سوئیسی تهیه کردم. میتونید حالا اول اونو ببینید بعد اینجا رو ببینید یا میتونید مستقیما پس از اینکه اینو دیدید مراجعه کنید به اونجا و ببینید که این داستان این آکورد زیبایی که بتهوون در قسمت انتهایی بخش اولی که مد نظر من هست قرار داده و چقدر رنگ و بو ایجاد کرده در قطعه با هم دیگه. در مورد کادانسا صحبت خواهیم کرد. یک نمونه کادانس ناقص رو با هم دیگه خواهیم دید و اون حالت عدم استراحت کامل، اینکه بالاخره هنوز انتظار میره که گویی داستان ادامه داره، اینها رو با هم دیگه مرور میکنیم. سمفونی شماره 5 بتهوون در دو مینور نوشته شده. خب گام دومینور گام مورد علاقه بتهوون هست و اون آکورد دومینوری که در ابتدای سونات پاتتیک هست رو فکر نمیکنم کسی بشنوه اون سونات رو و اون آکورد زیبا رو فراموش بکنه. به هر صورت در دومینور همچنان نوشته شده بین سال 1804 تا 1808 تخمین زده میشه که این اجرا شده نوشته شده باشه که در انتهاش اجرا شده. جزء از لحاظ تاریخی اهمیت این سمفونی برمیگرده به ارکستراسیون عظیمی که این همه سازهای متنوع در کنار هم، شاید هنوز تجربه اونقدر چنین جسارتی رو کسی نداشت که بتونه یک چنین ارکستراسیون عظیمی رو در کنار هم قرار بده. میتونه مثلا سمفونی 40 موتسارت رو گوش بده. مثلا اگه اجراهاش رو تو یوتیوب نگاه کنین تعداد افرادی که اجرا میکنن و شما مقایسه کنین با اون تعداد افرادی که توی این سمفونی پنجم هست. در 4 موومان نوشته شده که خود بتهوون در مورد این قطعه و اون موتیف دددن که در اولش هست گفته شده که صدای در زدن سرنوشت است یا سرنوشت است که به در میکوبد. یک موتیف 4 نوتی هست از دو تا فرکانس. حالا اون چیزی که در ابتدا شما دیدید من اجرا کردم خب سول و 3 تا سول بود، یه دونه می بمول بود، به همین سادگی. حالا در مورد این داستان در ادامه صحبت خواهیم کرد. زمانی بود که هم خیلی جنگ بالا گرفته بود، دوران جنگ بود زمانی که این رو مینوشت بتهوون، همین که خودش به لحاظ ناشنوایی عود کرده بود اصطلاحاً و میزان ناشنوایی بودنش در حال شدت پیدا کردن بود. از دیدگاه دوره موسیقیایی خب بتهوون کسی بود که بینابین دوره کلاسیک و رمانتیک بود. بخاطر همون ساختارهای کلاسیک رو در قطعه میتونید ببینید شما، ساختار سونات برای مثال در همین اولش وجود داره و هم از طرف دیگه میتونید حال و هوای رمانتیک رو، دوره رمانتیک که بعد از بتهوون تقریبا آغاز شد رو در قطعه ببینید. به لحاظ اجرا جالب هستش که بتهوون سمفونی شماره 6 رو اول نوشت و بعد رها کرد، سمفونی 5 رو تموم کرد و بعد سمفونی 6 رو تکمیلش کرد. ولی حالا من واقعا خودمو میذارم جای اون حضاری که تو یک سالونی بودم و برای اولین بار به رهبری خود بتهوون همون سال 1808 نه اون طرفا چندین قطعه از بتهوون اجرا شد در یک سالونی با 4 ساعت اجرا
که اول هم سمفونی 6 اجرا شد و بعد سمفونی شماره 5 اجرا شد و گویا خیلی سالن سردی هم بوده و اینا واقعا قدر نشناس بودن این افراد. و البته اینکه یکی از نوازندگان تو یکی از قطعه‌های دیگه دچار اشتباه میشه و بتوون قطعه اجرای قطعه رو متوقف میکنه و این داستانایی است که حالا دیگه وجود داره در این داستان. حتی گفته میشه این موتیف دیدیدان در مورس استفاده میشه برای حرف وی، چون در حروف رومن 5 رو با وی نمایش میدن. وی دیدی تو ساعت ها اینا دیدید دیگه، یا تو آکوردار ما میخوایم فونکسیونشون رو بنویسیم وی می 5 می نویسیم دیگه. به خاطر همین گفتم نمیدونم حالا این چقدر درسته و اینا، خودتون سر، ولی گویا حتی حرف وی توی مورس و اینها با همین داستان هست. برمیگرد به فرم سونات موومان اول و چهارم. البته موومان اول رو من چون فرم سونات رو قبلا معرفی کردم، قسمت معرفی خود اون معرفی از یه تم اول تشکیل شده، یه تم دوم و یه کودتا داره، دقیقا خیلی حالت کلاسیک رو داره توی موومان اول. میشه حالا دوباره همین رو تیک کرد، ولی چون من اون یه برای سمفونی 40 اینو انجام دادم، خودتون سعی کنین دو تا تمی که توی قسمت اکسپوزیشن هست قبل از اینکه به تکرار برسه اونو خودتون تشخیص بدید. و این کانترستی که داره، یکیش خیلی با ابهت، یکیش خیلی شاعرانه، و بعد قسمت دیولپمنت هست و بعد ریکاپیتولیشن و یک کدای در انتهاش وجود داره، یک کدایی که طبیعتا موومان اول رو تموم میکنه. به لحاظ موسیقی و آهنگسازی من انشالله حالا اگه در مورد بخوام این، من چون بیشتر تو این ویدیو منظورم بحث هارمونی هست، ولی اگر قرار باشه در مورد آهنگسازی صحبت کنیم، یک مثال خیلی خوب همین هست که شما یک موتیف 4 نوته رو بگیرید و گسترشش بدید. تقبش میگن تقلید و سکونس. اینا مواردی است که وجود داره. حالا دیگه راجع به این انشالله تو ویدیوهای مربوط به آهنگسازی صحبت خواهم کرد، بعد مثال خواهم زد و هم یکی از بهترین مثال ها از اینکه چجوری میشه دددن اینا تبدیل کرد به یک چنین شاهکار موسیقیایی، این هنری است که واقعا بتوون داشت. و البته این قطعه هم جزء قطعاتی است که با دو مینور آغاز میشه ولی انتهاش با دو ماژور تموم میشه، و این همون داستانی است که مثل ترکیش مارچ که لا مینور هست با لا ماژور تموم میشه. و همینجا بود که بتوون اون جمله‌ای که من خوندم اتفاقا توی جملاتی که دو قسمت در مورد زندگی بتوون تهیه کردم، تو اونجا من اینو خوندم اتفاقا که گفته شده که مثل اینه که نمیدونم بعد بارش باران آفتاب در بیاد، و این چنین چیزی است که با مینور شروع بشه ولی با ماژور تموم بشه. گویا قبل از اون خیلی اجبار بوده که حتما قطعه‌ای که با مینور هست با مینور تموم بشه، در صورتی که با دو ماژور تموم میشه این قطعه. چهار موومانی که هست، موومان اول فرم سونات هست. انشالله در مورد انواع فرم ها هم ویدیو ضبط خواهم کرد، من یه چند قسمت کردم، بیشتر از این انشالله اگه وقت بشه تهیه خواهم کرد. و موومان دوم یعنی قسمت دوم آهنگ در فرم واریاسیون هست که تغییر داده میشه یه تم. و موومان سوم اسکرتسو هست که یک فرم تعمیم یافته مینوئه هست و یه حالت شوخ و طنز و این حالت داره که راجبش من توضیح دادم. و البته موومان چهارم از نوع سونات هست که گویا از الهاماتی از هایدن هم گرفته به توبه در این قطعه، و یه کدای خیلی طولانی هم در انتهاش هست که میشه راجبش اونم تو هر کدوم از هر چند خط از اینو میشه راجبش یه رو 20 دقیقه واقعا ویدیو ضبط کرد. آکوردایی که هست و بهترین راه آموزش آهنگسازی و هارمونی و کنترپان و اینا دقیقا همیناست. به خاطر همین تو کنترپانی خیلی بیشتر به چشم میاد، چون تو کنترپان خیلی بر اساس باخ آموزش داره، نوشتن کنترپان به سبک باخ، ولی ما نوشتن مثلا هارمونی به سبک چه میدونم مثلا دبوسی مثلا شاید نداشته باشیم. به خاطر همین شاید جاش میشه واقعا اینها رو به واسطه، ولی من دارم سعی میکنم این کارو بکنم. از شوبرت، از موتسارت، از بتوون تا الان قطعاتی رو تحلیل هارمونی براش ارائه داده، حتی خوابهای طلایی از موسیقی ایرانی. و یک نکته هم عرض بکنم که خب این سمفونی های بتوون برای پیانو هم تنظیم شدن و فکر میکنم لیست هم این کار انجام داده از موسیقی دانانی بود که مثلا 50 سال بعد دوره رمانتیک زندگی میکرد. ایشون یه عادتی که داشت این بود که قطعات معروف سایر آهنگسازان رو مجدداً برای پیانو مینوشت، و یکی از معروف ترین هاش کاپریس شماره 24 هست که من معرفی کردم این رو قبلا، یکی از قطعات سخته حالا پیانو هم هست. ولی موردی که من دارم اجرا میکنم در حقیقت از یک کتابی است که سمفونی های بتوون رو مثلا اینکه من دارم از 1 تا 5 رو برای پیانو تنظیم کرده، و خب سعی داریم می‌کنیم که با کمک اینها آکوردها رو بشناسیم و با
با قطعه بیشتر معنوس بشه. خب بریم سراغ تحلیل هارمونی و ملودی آهنگ، که در اول که در ابتدای آهنگ هستیم، در قسمت اکسپوزیشن به لحاظ فرم سونت دارم عرض میکنم که آهنگ در دو مینور آغاز میشه. یه نکته خیلی جذابی که وجود داره اینه که فرض کنید الان شما میخواهید یه قطعه در دو مینور بنویسید، میام نگاه میکنم، خب میگم آکورد پایگی همین رو درجه اول اینه دیگه، دو مینور. من این اولی رو حذف کنم، این دوتا رو حفظ کنم، به نظر چیز عجیبی نمیاد. ولی حالا دقت کنید و یک شاهکار خلق میشه به همین سادگی. یه آکورد حذف این. پس یه نکته اصلا همینجا یک درس میشه گرفت که واقعا ما لزومی نداره حتما یک ملودی آنچنانی بنویسیم یا یک کار آن شابی انجام بدیم. اگر اصول آهنگسازی و ذوق و غریحه آهنگساز اون دردی که در وجودش هست باشه، شما میتونید با یه آکورد خیلی ساده دو مینور دو تا نوت سه تا یکی به همین اسم رو بسازید. حالا ادامهش هم جالب تره. بعد شما میرید رو آکورد درجه پنجم، این هست. بعد این ره رو بیارید بذارید اینجا، ره رو بذارید اینجا و از نوع هفتم استفاده، یعنی فارم وارد بازی کنید. همین سادگی. پس میشه دقیقا چهار تا نوت. همینا. و بعد این میگن بحث سکونس. یعنی ما در بحث آهنگسازی اینو داریم که شما میتونید یک موتیف داشته باشین، بعد یک سکونس از این در نظر بگید مثل این. و اینجا الان یه من لینک دارم، این دوتا نوتی که میبینه این دوتا رو به هم گره میزنه. این از این شروع میکنم میرم روی این و بعد یه پلی میزنم به بعدی که از این میام به این و بعد میام اینجا. جالب هست که بتوون چنین اثر عظیمی رو با کمک همین ساخته. حالا میشه در مورد این اتفاقا در ادامه صحبت کرد که کجاهای دیگه ای قطعه از همین به شکل‌های مختلف اینو ورزش داده، باهاش بازی کرده و تونسته یک چنین شاهکار عظیمی رو خلق بکنه. پس این قسمت اول خیلی تکلیف الان روشنه تقریبا. اینجا ما کاری که داریم می‌کنیم چه فقط این نکته رو دقت داشته باشید. اگه به دایره پنجم ها مراجعه کنید خواهید دید که نوت می درش بموله، لا هم بموله، سی هم بموله. که شما چون داره بتوون از گام مینور هارمونیک استفاده کرده، اینا همش ویدیوهاش هست، درجه هفتم که سی بمول هست و نیم پرده برده بالا، از سی به کار استفاده کرده. یعنی چه؟ اینطوری میشه. با این حالت نوت سی رو میتونه ببره به سمت تونیک، از یه حالت محسوس استفاده کرده. یک بار دیگه دقت کنیم، این موردی است که خب وجود داره. حالا بس میشه خیلی تئوریک بخوایم بگیم در حالت بالا رونده این باید بره به سمت دو، در حالت پایین رونده دوباره برگرده سر جای اولش، و اینا دیگه من قبلا چون محسوس راجع بهش ویدیو ضبط کردم رد میشه. به خاطر همین در داخل نوت اگر شما نگاه کنید کنار سی به کار رو مشاهده میکنید و آکوردی هم که رو درجه پنجم ساخته میشه این هست، نه این سول مینور نیست بلکه سول ماژور است. این سی رو در حقیقت دقت داشته باشیم، چون وقتی هم کسی داره مینوازه اگه اینا رو بدونه خیلی راحت تر میتونه قطعه رو چون دیگه براش ابهام نیازی نیست اینا رو حفظ بکنه، خودش میدونه که این باید از سی به کار در اینجا استفاده بکنم. نکته دیگری هم که در مورد سادگی این قطعه وجود داره، این قسمتی که الان با هم دیگه مرور خواهیم کرد، در اینه که نه تنها ملودیش حالا چیزی نداره، من در ادامه اشاره خواهم کرد، و همین هست، یه موتیف خیلی ساده است، بلکه هارمونی پیچیده‌ای هم نداره و این از دو تا آکورد استفاده کرده به توبین در این قسمتی که الان با هم دیگه میریم، که یک درجه اول و درجه پنجم و سلام. یه دونه البته اونجا آکورد ایتالیایی استفاده کرده که من در ادامه عرض خواهم کرد، چون یه دونه ایتالیایی رو بذارید کنار، به جز اون صرفا بین درجه اول و درجه پنجم داره بازی میکنه به همین سادگی. و این علت این که موسیقی کلاسیک اینقدر تونست پیشرفت بکنه به خاطر همین چهارچوب هایی است که قرار داده شد و آهنگساز خلاقیت خودش رو در دل یک چهارچوبی قرار میده که بتونه اونجا آن چیزی که هست رو عرضه بکنه. اما در موسیقی ایرانی چون ما این قواعد رو نداریم
خیلی دیگه پخش و پلا شده و نتونستیم هنوز اینو جمع و جورش کنیم یک چین آثاری ازش بیاریم بیرون. آکورد درجه اول دو مینور هست، آکورد روی درجه پنجم که از نوع سی بکار توش هست و من عرض کردم که در کل درجه پنجم رو معمولا از نوع هفتم استفاده میکنن. نوت فارم اجازه بدید من اضافه کنم، این از همین رو استفاده کرد. یه دونم آکورد ایتالیایی استفاده کرده که ایتالیایی رو حالا من عرض کردم خیلی خلاصه اگه بگم از نوت تونیک دو هست، اتفاقا اونجا من از دو استفاده کردم، تونیک دو. به اندازه 6 تا میاد جلو میرسید به لا، اگه ماژور باشه نیم پرده میارید پایین، اگه مینور باشه اصلا نیاز نیست خودش همون اومده پایین، همونجوری که اینجا میبینید الان این خود به صورت لا بمول هست دیگه. نوت تونیک رو میارید میذارید بالا و یه فادیز هم استفاده میکنید. این آکورد ایتالیایی است که بتومن اومده یه دونم اینجا اضافه کرده، به این شکل ازش استفاده. خب بریم سراغ قسمت اول. پس قسمت اول الان دیگه معماش براتون دیگه میگن معما تو حل گشت آسان شده. بعد این از دیگه پس این قسمت همون آکورد روی درجه اولی که خب ما معمولا تو قطعات موسیقی همون ابتدای آهنگ برای اینکه اون فضای فرکانسی رو به شنونده القا کنیم از آکورد درجه یک استفاده میکنیم. الان به تون اومده اینو برداشت اینو حذف کرده اینو قرار داده اینجا و بعد توالی یه مکس طولانی هم بین این دو قسمت وجود داره که همین صدای در زدن سرنوشت یک مقدار تأثیر بیشتری روی قضیه بذاره. قسمت دوم خود حتی این به لحاظ اجرا هم بحث از سرش ها دیده دقت کرده باشی من اولی که زدم اینجوری زدم و بعد دومی رو دادم یه مقدار با یه مکس بیشتری نوت ها رو اجرا کردم. این سلایق مختلف شما میتونید حالا برید اجراهای مختلف سمفونی رو گوش بدید و ببینید چگونه است داستان. خلاصه ولی پس اول با آکورد درجه یک آغاز میشه با این دوتا و بعد میره رو آکورد درجه پنجم. این دوتایی که میبینید که این سکونسی از همین این هست که مشاهده میکنی، یه لینک اینجوری هم بینش هست. از سول اگر شروع کنم این دوتا نوتا اگر دقت داشته باشید حضور داره اینجا و بعد اینجا. این پس میشه قسمت آغازین و میخکوب کننده ابتدایی. در ادامه پس توالی آکوردایی هم که داشتیم یک به پنج بوده فعلا تا الان، یک پنج، اینجا دوباره برمیگرده به یک و آکورد دو مینور. از سول شروع کرده و دقت کنید دست من الان اینو من در ابتدا دارم میزنم، اینو با دست چپ میزنم، اینو با دست راست میزنم. پس این آکوردی که میبینید آکورد رو درجه یکه. پس از یک شروع کردیم رفتیم پنج، حالا دوباره برگشتیم به یک و دقت میکنیم بازم همچنان رو یکیم، همینه. یه بار دیگه این میشه قسمت. حالا میخوام برم دوباره رو آکورد رو درجه پنجم. این همین رو گفتم سادگیست به همین سادگی و اینجا آکورد درجه پنجم خب اینه دیگه. این دفعه دست چپ من به جای اینکه اینو بزنه میاد اینو میزنه و منتقل میشه به آکورد درجه پنجم به این شکل. دقت میکنید که این هم باز این دوتا نوتی که اینجا داریم آکورد درجه پنجم. این فای هم که مشاهده میکنید همونه، دقت کنید این همونه که اول باهاش شروع کردیم دیگه، همونو داره استفاده میکنه دوباره ازش. پس یه بار دیگه یه حالت ابهامی هم توش هست، این رمز و رموز موسیقیست دیگه، ولی همین ابهام هست که یه عکس العملی است در مقابل در زدن سرنوشت. یعنی فرض کنین که در ابتدا صدای در زدن سرنوشت رو شما شنیدین، حالا یک چین عکس العملی دارید از خودتون نشون میدین. تا اینجا پس توالی آکورد ما شد یک پنج یک پنج. حالا اینجا باز میخواد از پنج بیاد به یک دوباره. من ملودی رو اول خالی میزنم، باز در حقیقت همین دوتا است، بین همین دوتا داره بازی میکنه. اینه تمام. این ملودی خیلی پیچیده ای بود به نظر شما؟ همین بود دیگه. نکته اول این که من خلوت زدم برای اینکه این سردرگمی از بین بره تو این نوت‌های متنوعی که وجود داره. این ملودی است که در اینجا هست. بعد دقت کنین از یک
رفتم به 5. به این حالا آکوردان اتفاقا همینو داریم ما که از 1 به 5 بریم، به این میگن کادانس ناقص یا کادانس ناکامل. اگه از 5 به 1 بیاید یک حالت اتمام داره، و اگه 1 به 5 برید عکس اون هست، یه حالت انتظاری رو در شنونده ایجاد میکنه. خب اونم به تو نمیخواسته این قسمت رو تموم کنه، یه نقطه ویرگول گذاری میخواست انجام بده. حالا خب فرض کنید به شما این ملودی رو دادن، همین شاید هم به نظر تکراری میاد، همینه فقط، و همینه که ما میگوییم که موسیقی ایرانی نیازمند این هست که از یک نواختی خارج بشه. یه راهش همینه، شما یک چنین چیزی رو که همش میگه ده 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 همین راهی دارید میزنید، ولی شنی وقت آهنگو میشنوید میخکوب میشید رو زمین. به هر صورت من میخوام برای یه هارمونی انتخاب کنم. مطمئنه الان این چیزی که شما اینجا مشاهده میکنید، ما تقیق دقت کرده باشید قسمت آخری که تموم کردیم آکورد درجه پنجم بود. وقتی میام اینجا این نوت تشکیل دهنده آکورد درجه اوله به این حالت. به نظر میرسه که این گزینه مناسبی باشه برای این قضیه. حالا اینجا من میخوام برم از این بیام به این حالت، به اینجا نگاه میکنم به این دوتا نوت، میگم این نوت تشکیل دهنده آکورد درجه پنج دیگه. نگاه کنید، پس یه لحظه رفتم 1، دوباره برگشتم به 5. حالا 5 اگر ببینید این هست، من اون سولو برمیدارم میرم میذارم اینجا، این میشه. قبل این بود نوت سول بینشون مشترکه، این باعث میشه یک حالت یک نواختی بین این دوتا آکورد ایجاد بشه به این حالت. حالا یه بار دیگه این الان آکوردهاییست که استفاده شد، ولی خب چیزی که حالا مثلا میشه نواخت این هست، از این آکورد دقیقا اینجوری نواخته میشه. این هم حالا بالاخره سلیقه تنظیم کننده بوده و با توجه به اون چیزی که به توبه نمیشد البته، و اینا شما تو ارکست میتونید بشنوید این صدا رو. پس اینجوری میشه. اینجا من میخوام برم آکورد درجه 5، از همه آکورد استفاده نشده و این از اینجا حذف شده، این استفاده شده، که اگه دقت کنید من اینو الان بیام بذارم اینجا، اینم بیام بذارم پایین، همون آکورد درجه 5 خواهد شد. پس یه بار دیگه اگه دقت کنیم، این تا اینجا. حالا اینجا ارکستر اوج میگیره. اگه قطعه رو شنیده باشین، در اینجا کل سازها وارد بازی میشن، خیلی آکوردها زخیم میشن، صداهایی که استفاده میشه خیلی بالا میره. آهنگ با اف اف آغاز شد، یعنی خیلی با صدای بالا، و بعد شد پیانو. این تیکه ای که من اینجا زدم خیلی آرومه، این همون دینامیکی است که ما بحث کردیم که باید خیلی تو موسیقی ایرانی جاش کم هست. واقعا اون اول با صدای بسیار بلند آغاز شد، و بعد این قسمت بعدی خیلی ملایمون دل فرض کنید یکی در خونه شما رو میزنه، بعد شما میگه کی میتونه باشه، ببین خیلی با صدای آروم و ملایم صحبت میکنیم و ادامه اون ابهامی که این پیانو بود. و بعد در اینجا دوباره فورته میشه، و نه البته به اون شدتی که در اون اف اف بود، این یکی افه، یعنی فورته است دیگه، محکم تره. و خاطر همین این قسمت رو شما با خیلی آکورد زخیم هست. ملودی چی بود؟ این بود. تا اینجا رفتیم، همین تیکی آخرش رو الان آکورد گذاری کنم، همونه دوباره ولی به شکل زخیم تر. اینجا الان فراموش نکنین که ما راکور درجه 1, 5, 1 و 5 هستیم الان اینجا. در نتیجه برای اینکه من بخوام آکورد درجه 5 رو بسازم، خب اینه دیگه، من میام این سول استفاده میکنم، اینو میذارم اینجا، ببین به این حالت. از 5 به 1 اینجا برم میشه 1، چون این سول آوردم گذاشتم اینجا، این شد 1. یه بار دیگه از 1 به 5 و یک کادانس ناقص شکل میگیره. این هم چیزی بود که دست راست من فعلا نواختم، ولی خواستم این حرکت رو شما ببینید که از آکورد درجه 5 استفاده کردم، این سی وسط رو حذف کردم، اینو گذاشتم اینجا،
و رسیدم به یک. حالا این آکوردی که اینجا مشاهده میکنید یک آکورد ایتالیایی است. من در ابتدا آکورد ایتالیایی رو معرفی کردم که گفتم از لا بمول استفاده میشه، از دو و فا، اینو گفتم. حالا به تو این دو رو اومده گذاشته اینجا و این لا بمول رو به دست چپ داده. حالا من فعلا دست چپ رو نگفتم برای اینکه یکم فعلا شلوغ پلوغ میشه، فعلا دست راست رو دارم انجام میدم اینجا و بعد میره رو آکورد. در این بحث کردیم که آکورد ایتالیایی حل میشه به سمت آکورد شماره 5. اینه که اینجا هست میره به 5. 5 هم که خب اینه در حقیقت دیگه، و این الان اینجا هست شده و این قرار داده شده. پس من یه بار دیگه این تیکر رو بزنم. حالا ببینیم برای دست چپ چه آپشنی انتخاب شده. خب این تیکه اینجایی که این الان آکورد درجه 5 هست، آکورد درجه 5 خب اینه دیگه، و من سی رو انتخاب کردیم، سول و سی به این حال عوض نمیشه، دست چپ ثابت هست. حالا که میخواد بره روی یک به این حالت تبدیل شد. یه بار دیگه این که این آتوالی دقیقت از 5 به 1، اگه به دست چپش نگاه کنی این چرا اینطوری شد؟ نگه این همون مینور هارمونیکیست که اشاره کردیم که در اصلا چرا ما از مینور هارمونیک استفاده میکنیم؟ برای اینکه هارمونی بهتری بتونیم بنویسیم. اگه من الان سی رو به صورت بکار استفاده کردم و این باعث شد که من بتونم حلش کنم به سمت نوت دو که تونیک من هست، و خب نوت مشترکم که طبیعتا داریم در اینجا دیگه، من کاری به نوت مشترکش ندارم. این نوت وسط، نوت سول، نوت مشترک. یه بار دیگه اگر به دست چپ و راست من دقت کنیم. حالا بریم سراغ آکورد ایتالیایی، که در آکورد ایتالیایی حل میشه به سمت 5. پس اون چیزی که بعدش باید بیاد 5ه، پس تکلیف تهش روشنه. ولی من این بود دیگه، چیزی که آکورد اصلی متشکل از همین سه تا بود. من اینو دوب میکنم میذارم اینجا به این شکل، و بعد آن چیزی که در دست چپ هم مینویسم این خواهد که در اینجا الان همین این دقیقا چیزیست که به تومن استفاده کرده و بعد اینو حلش کرده به سمت آکورد درجه 5. چرا این حل میشه؟ به خاطر اینکه نوت لا بمولی که اینجا شما مشاهده میکنین حرکت میکنه به سمت پایین، اینم میره به سمت پایین، دو هم میاد اینجا به این صورت تبدیل میشه. یک بار دیگه نگاه کنیم و این حرکت کروماتیکی که اینجا میبینیم، پرده‌ای که دارید، همون چیزیست که باعث میشه که هارمونی زیباتری ایجاد بشه. و به خاطر اصلا آکورد ایتالیایی برای این طراحی شده که بتونه طبق یک چنین حالتی حرکت بکنه به سمت آکورد رو درجه 5، و بعد اینجا مکس میکنیم و یه قسمت از آهنگ تموم میشه و این اونجاییست که کادانس ناقص ما شکل میگیره. پس اگر من قسمت دیگر رو بزنم، و بعد دیگه ادامه داستان، خب طبعا خیلی طولانی است و اینجا دیگه از لا شروع میکنه به توبن و از این شکل استفاده میکنه، باز هم با اف اف آغاز میکنه با صدای بالا و یه بار دیگه فقط، و دیگه مثل اول دوبار نیست، انگاری که شما یک بار یکی میخواد بیاد در بزنه دوبار در میزنه، بعد شما یه پش پش میکنید چه اینها، دفعه دوم که میخواد در بزنه فقط یه بار در میزنه دیگه، دفعه دیگه و باز هم یک حالت ابهامی در ادامه ایجاد میشه. من توصیه میکنم شما حتما انشاءالله ادامه این قطعه رو نگاه گوش بدید و اجراشو به شکل زنده که اجرا شده ببینید و واقعا لذت ببرید. خب این تیکش چیزی که اینجا مشاهده میکنید شما میتونه جزو آکورد روی دو جور میشه اینو تفسیرش کرد، میشه هم جزو آکورد دامیننت در نظر گرفت از نوع هفتم، و هم میشه روی قبلی قبل از دامیننت که فا هست در نظر گرفت. حالا من یه تیکه اولش رو اینجاش فقط میزنم، حالا من باید این اسمها تمرین نکنم نگاه کنم بودم چشمی باید سریع بخونم. دقت میکنه
تشکیل دهنده پایین رونده هستن. در قسمت ابتدا ما بالا رونده حرکت میکردیم، بالا رونده بود، حالا این دفعه داره به سمت پایین حرکت میکنه، ولی همون حالت دددددن رو تونسته حفظ بکنه. و این هست مثل این میمونه که به شما 4 تا از حروف از 32 تا حرف الف با 5 تا حرف الف با رو بدن، شما با همین 5 تا انقدر با خلاقیت داشته باشین بتونید با همین 5 تا یک چنین شاهکاری رو خلق بکنید. میمونه رفت به آکورد درجه پنجم و این سی که به صورت بکار استفاده شد همون هست، و بعد اومد درجه یکم، این هم آکورد دیگه که دوباره همون رو تکرار کرد. و بعد دیگه ادامه قصه که امیدوارم این بهانه شده باشه که با این قطعات بیشتر آشنا بشید و خودتون حالا عمری باشه انشالله من قسمت های دیگه موومان های بعدی چقدر زیبا هستن، موومان چهارم چقدر زیبا هست، همشون انشالله راجع به اونها میشه انشالله صحبت کرد.